Hej och välkomna allihopa på ett annat program från World Channel. Jag heter Ali Reza och idag våra program handlar om en intervju som vi skapade för er. Vi börjar prata med en kändisartist. Hon heter Jilo Salomova. Hon föddes i Tadzjikistan men hon bor i USA, i United States. Ni kan gärna sitta kvar till sista av våra program trots att jag börjar och pratar med persiska. Tack! یادت هست؟ نفهمیدم سوالتون خوب. گفتم شما نظرتان است ولی I want to keep it secret. خیلی خوب. درود و عرض ارادت خدمت تمامی شما بینندگان عزیزی که در پای این برنامه هستین و بر یک برنامه دیگر از سری برنامه‌های با شما را ملاحظه می‌فرمایید. عید شما مبارک و عید بر تمام فامیلین و دوستانتان تبریک و تهنیت عرض می‌کنیم. امیدوارم که روزهای عید را به خوبی و خوشی سپری کرده باشید و یا هم سپری کنید چون برنامه خیلی قبل از عید داره ثبت می شود. برنامه با شما ما معمولا مهمان داریم و مهمان عزیز ما خیلی محترمه و گرامی و مقبول زیبا هست از ایالات متحده آمریکا. اطلاعاتی بیشتر را در لابلای صحبت های ما شما خواهید دریافت خواهید کرد. مهمان ما جیلو سالومووا از ایالات متحده آمریکا. بانو جیلو خیلی خوش آمدید در برنامه ما. سلام دوستای عزیز، خدا کنه کلتون جور و سعد باشین. از شما تشکر زیاد که مرا دعوت کردین در برنامه‌تان. خدا کنه که فامیلیتان جور باشه، خودتان جور باشین، عیدتان مبارک باشه. تشکر، زنده باشید. بینندگان عزیز، من زیاد اطلاعات زیاد به خدمت شما ندادم به خاطر که در طی سوالات ما از بانو سالومووا داریم که حتما سوالات شما و اطلاعات مورد نیاز شما پاسخ داده خواهد شد. بانو، شغل مورد نظر شما چیست؟ خب راستی گفت من هنر زیاد از خودی دوست می‌دارم و موسیقی زیاد قلب بستیم. ایک موسیقی با عاشق موسیقی هستم. از خودی من کمپوز میکردم، شعرهایی که نوشته میکردم خودم دوست داشتم. شاید دیگه نفرها دوست ندارن ولی من زیاد خودم صدای خدمت دوست میدارم، شعر خواندن دوست میدارم. با بدون او من دیگه کارا را میکنم. در راستی گفت در وقتی که امریکا آمدیم زیاد جا کار کردیم. زیاد most of them was office job. ما کوشش میکنم که کل وقت ما در موسیقی نتونم به خاطر که فامیلم، به خاطر بچه‌کم موسیقی خودتان میفهمه که کل وقت آدم ازاد میگیرن. زیاد هنر یک چیز است که زیاد بخی چیزی سخت است، چیزی آسان نیست. هنر آوازخوانی را چرا انتخاب کردیم؟ به خاطر عاشق موسیقی هستم. بدون موسیقی یک زندگی من نمیفهم که چی رقم می باشه. نمیفهم. موسیقی یک چیز است که در قلبم زیاد شیشته. بسیار. آیا چیزهایی در هنر آوازخوانی، در هنر موسیقی هست که آنهایی که بیرون از هنر آوازخوانی و بیرون از دنیای موسیقی هست آنها نمیداند فقط شما بدانید؟ نفهمیدم سوالتونه. ببخشید من فارسی یک ذره خراب هستم. نه خواهش میکنم. بینندگان عزیز، مهمان برنامه ما از فارسی زبان بله از کشور تاجیکستان مقیم ایالات متحده آمریکا می باشد. خب بدون شک سوالای کمک سخت هست و ما هم تلاش میکنیم که با همکاری هم دیگه این مشکلات رو حل بکنیم و ما هم این فرصت و این چانس رو نداریم و این بیننده رو نداریم که ما کلا تا اونجایی که بتانیم کلا مصاحبه رو به انگلیسی پیش ببریم. گفتم که آیا چیزهایی در داخل هنر موسیقی هست که ما نمیدانیم؟ است ولی I
I want to keep it secret. خیلی خوب. خیلی خوب. Husband, do you want to keep the secret? Okay. شما نظرتان همون نظری هست که از اول داشتین یا ای که بعد از این که شروع کردین موسیقی را نظرتان عوض شد؟ نظر در موسیقی عوض میشه از اکسپریانس. چی رقم امرایی که همکاری میکنی، امرایی که چی رقم بگم. It depends how you ببخشید نمیفهم چی رقم جواب بدم. خواهش میکنم شما جواب بدین. مشکل شما در انگلیسی جواب بدین. مشکلی نیست. ببخشید بینندگان عزیز، مهمان برنامه به شما راحت جواب بدین. شما آنچه که در فارسی میتونین فارسی نشد در انگلیسی جواب بدین، مشکلی نداره. سوال در یادتان هست؟ یادت هست؟ نه فهمیدم سوالتون خوب. گفتم شما نظرتان همان نظری هست که روز اول داشتین و یا ای که بعد از اینکه موسیقی رو شروع کردین نظرتان عوض شد؟ نه امو چی رقمی بود امو خواست. امو چی نظر بود امو نظر است. خوب بسیار عالی. آهنگ های پاپ را بیشتر دوست داری یا آهنگ های کلاسیک را؟ آهنگای کلاسیک زیاد دوست دارم، آهنگای عاشقی را زیاد دوست دارم. آها آهنگای احمد ظاهر را زیاد دوست دارم، عاشقش هستم. بینندگان عزیز، مهمان عزیز برنامه ما خیلی محترمه و زیبا، همونطور که میبینید خیلی محجوب و مهربان هست، ولی ما یک مشکلی که در اینجا پیدا کردیم و او این هست که شیوه سوالات و طرز گویش ما گویا برای مهمان عزیز بسیار دچار مشکل شده و ما باید کلا ساده و ابتدایی باید حرف بزنم تا اینکه فارسی ما با فارسی بانو ژیلو همخوانی داشته باشد و ایشان بداند. آیا آهنگ و اجرای کنسرت هم داشتید که در او آهنگ خودت اشک ریخته باشی؟ گریه کرده باشی؟ بله بله، کمپوزیشن خودم هست. ما حتی گریان کردیم وقتی که میخواندم اما سرودم. بسیار عالی. سخت‌ترین کار هنر آوازخوانی در کجا هست؟ سخت‌ترین کار the difficult position in the singing. در خواندن. در خواندن. آها. یعنی قبل از خواندن باید فقط تمرین کنید یا کدام کارهای دیگه هم مثل اسپورت، ورزش، مثل دویش کردن و چیزا هم لازم هست که انجام بدیم؟ بله، absolutely. بله، من زیاد یوگا را خوش دارم، ورزش خوش دارم، بسکتبال خوش دارم، ساکر. من ورزش زیاد دوست دارم. شاید در یک هفته 4 روز من ورزش میکنم. بسیار عالی. وقتی به هنر شما کمک میکنه یا یک فقط خودت دوست داری به این ورزش ها؟ کمک شاید بکنم بر صدای خوبتر باشد، بر بدن، بر چی بگم، بر سلامتی زیاد خوب است، ولی خودم زیاد دوست دارم. بسیار زیبا. کدام هنرمند تاجیکستانی زیبا را شما بیشتر دوست دارید؟ ما راستی گپ صدرالدین جان، شبنم جان و نگینه زیاد دوست می‌دارم. بسیار بسیار مقبول. کدام وقتی شده که یک آهنگ های از این هنرمندای عزیزا خوانده باشی و بعداً به شما پیام داده باشه که ژیلو جان امی آهنگ چرا کتیما با هم نخواندی که تنها خواندی؟ راستی گپ ما که در امریکا زندگی میکنم، اونا راستی گپ هیچ مشکلات نداشتن. نه، هیچ نبوده که امرای ما بخوانه یا که نه، به خاطر که ما چی رقم بگم، ما زیاد دور هستم از اونا. مشکل است که امرای اونا همکاری بکنه. بسیار عالی. اون وقت کدام هنرمند افغانستانی زن و کدام هنرمند افغانستانی مرد را از همین دو هنرمند شما، از دو نوع هنرمند شما کدامشان را دوست دارید؟ هر دو تایشان میتونی برای ما بگید؟
از مردا مثل که همه کلگی مشناسه احمد زایی را زیاد دوست میدارم. از زنا راستی گپ هیچ کس اونقدر گوش نمیکنم. آها ها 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 درست است. شما یک آهنگ خیلی زیبا دارید و همراه رامین جان شریف خواندین، چون مناسبت هم مناسبت ایت هست. البته کپی رایت اجازه نمیده بینندگان عزیز که ما این آهنگ را در دایرکت به شما پخش بکنیم، ولی ما یک قسمت از وایس یعنی صدای این آهنگ رو برای شما، موسیقی خالی رو برای شما پخش میکنیم و ما تصویرش ما نمیتونیم پخش بکنیم به خاطری که مانع کپی رایت دارد. با همین آهنگ رو بشنویم. هی دختر تاجیک میگی ای بچه‌ای افغان زمین، هی دختر تاجیک میگی ای بچه‌ای افغان زمین، هی دختر تاجیک میگی ای بچه‌ای افغان زمین. آمدم تا از برایت لال و مرجان آورم، لال و مرجان درخشان از بدخشان آورم. آمدی تا گل با پایت ریزم یاری دلم، خوش بیا تا برات باغ و گلستان آورم، خوش بیا تا برات باغ و گلستان آورم. دختر تاجیک میگی ای